سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوام که به شما نسخه جدید و پیشرفته تر OPL رو که ریپتوپیل نام داره رو معرفی کنم. حتما نکات مهم توی دیسکریپشن رو بخونید. قبل از شروع ویدیو لطفاً چنل رو سابسکرایب کنید. ساخت این ویدیوها انرژی زیادی از من میگیره. بدون وقت هدر دادن بریم که ویدیو رو شروع کنیم. Let's go! در اینجا چندین فایل میبینید. فایل فشرده اول برنامه ریپتوپیل جایگزین OPL هستش. وارد فایل فشرده بشید. در اینجا هم چندین پوشه قرار داره. اولین پوشه برنامه ریپتوپیل برای اجرای بازی‌های پلی استیشن هستش. شما باید این پوشه رو استخراج کرده و به حافظه فلش انتقال بدید. دوتا پوشه بعدی هم همین برنامه هستش. اگه اولی برای شما کار نکرد، دوتای بعدی رو تست کنید. پوشه بعدی هم برنامه نوترینو هستش. شما میتونید به جای OPL بازی ها رو با این برنامه اجرا کنید. توی دیسکریپشن تفاوت بین OPL و نوترینو رو بیشتر توضیح دادم. پوشه بعدی هم پاپس برای اجرای بازی های پلی استیشن 1 هستش. برای اینکه ویدیو طولانی نشه، این بخش رو توی ویدیوی بعدی آموزش میدم. برای دانلود کردن برنامه ریپتوپیل وارد این سایت بشید. بعد به پایین ترین بخش رفته و برنامه رو دانلود کنید. شما باید این فایل رو دانلود کنید. ممکنه که ورژن و عدد برنامه که الان 3220 هست تغییر کنه، ولی بقیه عددها و حروفها تقریباً همینه. برای دانلود کردن تم مخصوص OPL وارد این سایت بشید. اینجا لیستی از تم‌های مختلف برای OPL هست که میتونید دانلود کنید. خود سازنده برای هر تم یه عکس نمونه گذاشته و شما هر کدوم رو که خواستید میتونید دانلود کنید. برای دانلود کردن کاور آرت بازی‌های پلی استیشن 2 برای OPL مثل من وارد این سایت بشید و فایل فشرده رو دانلود کنید. وارد بخش آرت پک بشید. روی گزینه دانلود بزنید تا فایل رو که حدود 2 گیگ حجم داره دانلود بشه. برای دانلود کردن بازی‌های پلی استیشن 1 و 2 میتونید وارد این سایت بشید. اول توی سایت ثبت نام کنید. بعد روی آیکون همبرگر بالا سمت چپ کلیک کنید تا یه منو براتون باز بشه. اگه ثبت نام کرده باشید، یه گزینه جدید براتون ظاهر میشه. وقتی روی اون گزینه کلیک کنید، وارد دنیای بازی‌های رترو میشید و میتونید هر بازی که خواستید رو دانلود کنید. حالا وارد فایل فشرده OPL شده و فایل‌های مورد نیاز رو استخراج کنید. تم‌ها رو هم از حالت فشرده خارج کنید. برای اینکه از محدودیت 4 گیگ USB خلاص بشید، میتونید USB رو به فرمت exFAT تغییر بدید. برای انجام این کار وارد این برنامه بشید. متاسفانه نسخه پروی برنامه باگ داره. اگه یک بار برنامه رو اجرا کنید، ممکنه دیگه نشه وارد بشید و شما رو پرت میکنه بیرون.
برای حل این مشکل، حافظه برنامه رو پاک کنید. روی گزینه فرمت USB کلیک کنید. در این قسمت exFAT رو انتخاب کنید. در قسمت بعدی پارتیشن رو میتونید روی GPT یا MBR قرار بدید. توی دیسکریپشن فرق بین این دو حالت رو توضیح دادم، ولی برای USB بهتره که روی MBR باشه. بعد از اینکه فرمت رو انتخاب کردید، دیگه از محدودیت 4 گیگ خلاص میشید. حالا فایل ها رو به حافظه USB انتقال بدید. تم ها رو به پوشه تم در حافظه USB انتقال بدید. حالا وارد فایل ایزوی بازی شده تا آیدی بازی رو پیدا کنید. اگه بازی شما با فرمت ISO نیست، در ادامه یک راه جایگزین برای پیدا کردن آیدی بازی به شما یاد میدم. در اینجا باید آیدی بازی رو پیدا کنید. شما فقط به این عکس ها نیاز دارید. عکس ها رو به پوشه آرت در USB انتقال بدید. حالا بریم برای ادامه آموزش در کنسول. توی منوی ulaunch.elf دکمه سلکت رو بزنید. بعد وارد پوشه مس بشید تا وارد بخش مدیریت فایل های USB خودتون بشید. روی پوشه ریپت OPL رفته و دکمه R1 رو بزنید تا یک منو برای شما بالا بیاد. بعد گزینه کپی رو انتخاب کنید. Every scar reminds me why I came. I've been broke, I've been blessed, carry faith in an empty chest till now. وارد حافظه مموری کارت شده و فایل رو کپی پیست کنید. بعد از اینکه پوشه رو به حافظه مموری کارت انتقال دادید، برنامه رو اجرا کنید. دکمه استارت رو بزنید تا وارد بخش تنظیمات بشید. در اینجا روی گزینه Save Changes بزنید. اگه مثل من این ارور رو به شما داد، یعنی اینکه تغییرات ذخیره نمیشه. برای حل این مشکل دوباره وارد ulaunch.elf بشید. دلیل اینکه هنگام ذخیره تغییرات با ارور مواجه میشید اینه که فایل‌های کپی خور داخل مموری کارت با برنامه ریپیت OPL تداخل ایجاد میکنه. برای حل این مشکل باید پوشه همراه فایل رو به حافظه مموری کارت دیگه انتقال بدید.
دیدید که این بار بدون مشکل ذخیره میشه. حالا به ترتیب بخشای این برنامه رو به شما یاد میدم. این گزینه رنگ اشکال زدایی هستش. اگه این گزینه فعال باشه، بعد از اجرای بازی چندین رنگ مختلف توی صفحه نمایش تلویزیون نشون داده میشه. این بخش جنبه زیبایی هم داره، ولی در اصل برای این هستش که سازنده ایرادات برنامه رو درست کنه. اگه هنگام بوت شدن بازی این برنامه روی یک رنگ خاص گیر کنه، سازنده مشکل برنامه رو میفهمه و اون رو حل میکنه. گزینه بعدی اگه فعال باشه، بعد از اجرای بازی لوگوی پلی استیشن 2 نشون داده میشه. گزینه بعدی برای این هستش که وقتی داخل بازی دکمه هایی رو که روی صفحه میبینید رو زدید، وارد چه بخشی بشید. برای این کار باید مقصد رو انتخاب کنید. مثال قسمت‌های دیگه زیاد مهم نیستن. از این بخش خارج بشید. اولین گزینه برای انتخاب منوی پیش‌فرض برنامه هنگام بوت شدن هستش. من USB رو انتخاب می‌کنم. گزینه دوم برای این هستش که بازی‌های شما بعد از شناسایی به صورت اتوماتیک نشون داده بشن، یا اینکه دستی و با زدن دکمه X که من دستی رو انتخاب می‌کنم. گزینه بعدی که USB هست حتما فعال باشه. گزینه آیلینک برای اجرای بازی‌ها با روش اینترنت و کابل شبکه هستش و چون من کامپیوتر ندارم که این روش رو توضیح بدم، این بخش رو نادیده میگیریم. گزینه بعدی MX4S-IO هست که یک دانگل شبیه مموری کارت رم خوری که سرعت بیشتری نسبت به USB داره. دو تا گزینه بعدی برای اجرای بازی‌ها از طریق هارد پلی استیشن 2 مدل فت هستش. بخش بعدی تنظیمات بازی‌های پلی استیشن 1 هستش که توی ویدیوی بعدی این بخش رو توضیح میدم. این گزینه برای اجرای بازی از طریق دانگل MMCE هستش. این دانگل هم شبیه MX4S-IO هستش، اما از اونجایی که این کالا توی ایران ازش نیست، به خیال این بخش میشیم. در این بخش اولین گزینه برای انتخاب تم هستش. دومین گزینه برای تغییر زبان هستش، اما از اونجایی که زبان فارسی توی این برنامه باگ داره و نوشته ها از چپ به راست هستند، بهتره که زبان روی انگلیسی باشه. گزینه کاور آرت برای نمایش کاور بازی ها هستش. در این قسمت میتونید رنگ های پس زمینه رو تغییر بدید. می‌بینید که رنگ‌ها تغییر کرده. در این بخش گزینه اول و دوم برای افکت صدای برنامه هستش. گزینه بعدی برای پخش آهنگ در ریپیت OPL هستش. برای پخش موزیک وارد این قسمت شده و مقصد موزیک انتخابی رو وارد کنید. فرمت موزیک باید OGG باشه. مثال در اینجا لیست بازی‌های منو می‌بینید. اگه خواستید میتونید تم رو تغییر بدید. می‌بینید که بعد از تغییر تم برنامه، آیدی بازی زیر کاور نوشته شده.
از اونجایی که این تم‌ها مخصوص نسخه OPL اصلی هستن، ممکنه که مثل این تم من باگ داشته باشن. روی بازی مورد نظر مثلث رو زده تا وارد تنظیمات بازی بشید. گزینه اول رو انتخاب کنید. این بخش برای این هستش که بازی با روش نوترینو اجرا بشه یا OPL. من توی دیسکریپشن فرق بین این دوتا رو توضیح دادم. این 7 حالت برای برخی از بازی‌ها که برای اجرا در OPL مشکل دارن استفاده میشه. البته برای نوترینو کاربردی نداره، به غیر از حالت 7. این بخش برای ساخت یک حافظه مموری کارت مجازی برای ذخیره بازی‌ها هستش که تا سقف 64 مگابایت میتونید بسازید. حتما بعد از اتمام کار روی گزینه Save Changes زده تا تغییرات ذخیره بشه. Just gotta be fearless. You just gotta be fearless. You just gotta be fearless. You just gotta be F-E-A-R-L-E-S-S. Fearless. Once I get in and I put it in. بازی الان به جای مموری کارت بر USB ذخیره میشه. Just gotta be